درود و وقت شما بخیر. به این پس از خبر خوش آمدید. فرستاده ویژه آمریکا میگه که در آغاز مذاکرات از طالبان خواسته که سلاح خود را به زمین بگذارند و روی خروج نظامیان خارجی از افغانستان، آتش بس، گفتگوهای بین الافغانی و تضمین‌های ضد هراس افغانی با واشنگتن اشتراک پیدا کنند یا وجه مشترک پیدا کنند. آقای خلیلزاد تاکید می‌ورزه که هیچ چیزی نهایی نخواهد شد تا روی این چهار مهم توافق صورت نگیره. اما گروه طالبان در واکنش به این گفته ها گفتند که زلمه خلیلزاد نباید مطالبات خیالی آمریکایی ها را مطرح کنه و بجای شفشف باید که شفتالو بگه. حالا چه کسی باید شفتالو بگه و چه کسی به دنبال شفشف گفتن است؟ همزمان با این مورد طالبان قطعنامه 23 موردی نشست بزرگ یا لوی جرگه را رد کردن. پرسشی که به میان میایه طالبان به دنبال چه هستند و واقعا از افغانستان و حکومت افغانستان مشخصا و شهروندانش چه میخواین؟ قبل بعد از گزارش روی این مهم صحبت کنیم. دوحه میزبان ششمین دور گفتگوها بین آمریکا و گروه طالبان است. گفتگوهایی که سرنوشت ساز برای صلح افغانستان گفته می شود. زلمه خلیلزاد فرستاده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان می گوید که در آغاز مذاکرات دوحه از طالبان خواسته که سلاح خود را به زمین بگذارند و دست از خشونت بردارند. هرچند که طالبان گفته بودند که در این دور مذاکرات تنها روی نهایی سازی خروج نظامیان خارجی از افغانستان و تضمین های ضد هراس افغانی گفتگو خواهند کرد. اما زلمه خلیلزاد در تویترش نوشته که صلح نیازمند این است که ما در مورد چهار موضوع مرتبط با هم که شامل خروج نیروها، تضمین های ضد توریسم، گفتگو و مذاکرات بین الافغانی و کاهش خشونت هایی که منجر به آتش بس جامع می شوند اشتراک پیدا کنیم. هیچ چیز نهایی نخواهد شد تا اینکه ما در مورد این چهار مسئله توافق کنیم. صحبت های خلیلزاد و طالبان ما با دیده خوشبینی میبینیم، همیشه توقعات بسته است بو، ولی بعد از لوی جرگه آغاز لوی صلح زمین میشه. اما گروه طالبان در برابر گفته های زلمه خلیلزاد واکنش تندی نشان داده است. این گروه گفته که آقای خلیلزاد نباید فکر و ذکر به زمین گذاشتن اسلحه طالبان را داشته باشد و خواسته های خیالی را مطرح کند. گروه طالبان میگوید بهتر از زلمه خلیلزاد به جای شفشف به جرأت شفتالو بگوید. زمان آن رسیده که ما صلح بخواهیم. ملا عبدالغنی برادر و برخی دیگر رهبران تحریک طالبان دنبال صلح در افغانستان اند. طالبان انتظار دارند که مذاکرات دوحه زمان بندی خروج نظامیان خارجی را از افغانستان نهایی سازد. اما گفته های زلمه خلیلزاد نشان می دهد که هنوز تا نهایی شدن مذاکرات زمان زیادی باقی است. خلیلزاد هم امیدوار دید و طالبان هم وایی چی پدیه نشست که یا پدیه نست که جزیات پاتی دی. البته وقت خارجان و دو طلو متعینی رو پدیه که چه خارجان با پتون وقت که با افغانستان سوزی. مذاکرات دوحه آغاز شده اما روشن نیست که چه زمان پایان خواهد یافت و یک نتیجه نهایی را برای صلح افغانستان بیرون خواهد داد یا نه. در این پس از خبر آقای محمد حسن حقیار آگاه سیاسی و بانو بلقیس روشن عضو مجلس نمایندگان اینجا در استدیو با ما هستن. خیلی خوش آمدین. ممنون از اینکه تشریف آوردین. بس را با شما آغاز میکنم جناب حقیار. از اینجا که حالا مشکل اساسی در گفتگوهایی که در قطر جریان داره و ششمین دورش دقیقا جریان داره و بحث این است که حالا این مهم به بنبست رسیده، دقیقا مشکل اساسی در کجاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. پنج دور مذاکرات به خصوص پنجم دور خوب پیش رفت. هر دوی طرف مذاکره قبول کردن و رسما اعلام دادن که مذاکرات خوب رفته، پیشرفته های صورت گرفته. اما پیشرفته ها نهایی شده اما تا هنوز امضا نشده، به خاطر که هر دو طرف به
مقامات خود به درگاه خود مشوره کنند. روی چه موردی توافق شده بود؟ توافق ابتدایی؟ توافق ابتدایی می بود که امریکایی چطور از وطن خارج شوند، در چقدر وقت خارج شوند و یه را در مجموع پل درفته بودی که امریکایی از وطن می روند و مادی دوم ای که افغانستان بار دیگر جای پناهگاه برای کسانی نگرده که امنیت جامعه جهانی را به خصوص امنیت امریکا را تهدید کنه. ای بمی هر دو مواد یا دمی هر دو ماده پیشرفت های خیلی صورت گرفته بود و ترک شما در جیره نیست هر دو طرف ایرم مناسب دانسته بودند که مذاکرات و جزئیات به رسانه ها شریک نشود. بخاطر که بعض مردمی هستند و رسانه ها هستند که بشکل تراشی میکنه با این موضوع را سپتاج میکنه، سنگدزی میکنه، تقریبا امو موضوع شد. بعد از او هر دو طرف رفتند، تقریبا بعد حدود یک کنیم مذاکرات وقفه داشت و قدم بعدیش مذاکرات یا تفاهمات بین افغانی بود که دو راسته هم امریکایی هم طالبان گمه های بزرگ برداشتن و جامعه جهانی هم گمه به هم برداشت. پس تا اینجا کار خیلی خوب پیش رفت، اما چرا یک بارگی عکس قضیه شد؟ نه، ما تنوز به این نتیجه نرسیدیم و نامید نیستم. من نمیگی که موضوع به عکس قضیه شده. این در جریان مذاکرات استکاکات میایه، این استکاکات زمینه طبیعی هم آقای مجاهد گفته که خلیلزاد باید ایده به زمین ماندن سلاح های من را فراموش کنه. واقعا به این معناست که اگر طالبان بیاین پای مذاکره هم و با حکومت افغانستان حتی صحبت کنن، سلاح خودم به زمین نمیگذارن؟ نه، طالبان از این همیه شاید سنبت میشن که خلیلزاد پیش از اینکه موضوع به او مرحله برسه از طالبان خواسته که سلاحشان به زمین بگذارن. طالبان میگن که تنوز توافقات نهایی نشده، تنوز خیلی حرفا مانده، تنوز توافقات امضا نشده، تنوز شما تاریخ خروجتان نهایی انجام نکردی، تا هنوز در افغانستان تجربه صورت نگرفته، تا هنوز خیلی مذاکرات. یعنی طالبان حاضر هستن که آتش بس کنن؟ طبعا مذاکرات بخاطر پس حالا اگر حاضر هستن، رد شدن این قطعنامه 23 موردی بیانگر چی بوده میتونه؟ بیان 3 موردی که است، این جرگه به گمان طالبان جرگی یک طرفه بود. جرگی یک طرفه از طرف کی؟ جرگی یک طرفه از طرف یک شاخی از حکومت. منظورتون از شاخی حکومت؟ شاخ طبعا خوش رو بودی و ارگ، تیم ارگ و طالبان میگن اما این گروه را گروه مردمی خواندن. 2300 نماینده از سراسر افغانستان آمد و اینجا روی 23 مورد توافق کردند. موارد همچون ایجاد دفتر سیاسی به طالبان در افغانستان، تعیین زمانبندی خروج نظامیان خارجی آنچه که طالبان میخواهند، به میان آمدن اجماع سیاسی و آدرس مشخص برای گفتگوهای صلح، جلوگیری از تلاشهای بتی روند صلح و آزادسازی زندانیان به خاطر اعتمادسازی از سوی دو طرف. آیا چیزی نیست که طالبان میخواهند؟ چیزایی که گفتن بدون شک تمامش چیزایی است که طالبان میخوان، اما یکش هم حرف نو نیست. تمامش حرفایی است که حکومت پیش از پیش اشرف غنی بارها چیزا رو گفته. اشرف غنی بارها گفته که ما در است که حالا این نماینده مردم به قول آمدن مهر تایید گذاشته. امی به گمان طالبان هر امی چند نفر خاص امی 1000 2000 3000 هر چقدر که بود کسر خواسته که به گفته اینا انتخابی نه انتصابی است. پس اجازه بده طبعا اجازه بده هر وقت پورا کنم. طالبان به باور هستن که مردم تمامش مردم انگوشمار هستن، مردمی هستن که طالبان که حکومت یک یک را جمع کرده و به خاطر جمع کرده که حرفای خود سر مهر تایید بگذارن. یعنی فقط به حرفای حکومت مهر تایید گذاشته شده. این پس نشست تشریفاتی بوده؟ به نظر طالبان نشست تشریفاتی بود، نشستی بود که از همیان در پس حال طالبان واقعا چی میخواین؟ خیلی کوتاه. خب طالب چی میخواه از شهروندای افغانستان؟ چقدر که ما خبر در طالبان آتش بس میخواد، طالبان خاتمه بحران میخواد، اما خاتمه بحران که معقولیت و منطقی داشته باشه. چی منطقیت شما میخواین بگید؟ یعنی به ترتیب باشه، به صغیر باشه که جنگ واقعا جنگ اختتامی بخشه، نه که جنگ دوامدار شوه، نه که
تنبه بیاین اینجا در حکومت. حالا هر روز طالبان هستن که شهروندان افغانستان را به خاک و خون میکشانن در ولایات مختلف. تنبه میگن خطبن وقتی که جنگ باشه این مردم می شما میگن از این مهم جلوگیری شوه. پس اگر جلوگیری نیاز است شوه پس تو برم جذب دم حرفی خود پر کنم با تو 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 بترکی پرتوانه میو که بذار دم جذب بده که جو بتر پس پس تو بگو تنها با میو که ما مادس با تشبث اما تشبث نیه که آمریکایی اینجا وجود داشته باشه تشبث نیه که اینجا نفاذ شهرت نفاذ نشوا تشبث نیه که ما را بردم فریب بده تشبث نیه که ما را تشویق کنه که سعی خود بذم بگذارم با سبا تمام دسته ما را بسته کنه و ما را به گوتنامو به بگرم بفرستاده تشبث که واقعا بحران و انسان خدمت می بخشه که مورد قناعت تمام مردم و انسان باشه یک شما میگی که تنها مردم میگوشه بدون نشد میگوشه مردم نیه خو یک طرف جنگ امریکا و حکومت یک طرف جنگ تنها باشن وقتی که جنگ باشه ایم ایم حکومت هم تنها بار میگوشه نه حکومت میگوشه شما از رسانه حکومت هر روز نمیشته میگی تمام روز از بشه کرونولوژی از بفرد از مزار گرفته تا نگرار تا پکتیا تمامش نمیگی که تمام روز یقدر تنب کشته شد وقتی که تنب میگوشه تنب بین در میگوشه پس اینا شما حق به جانب میدونین شد ما در بحران افغانستان در جنگ افغانستان هر کسی که خون افغان میرزه ما طرفدارش نیستم ردش میکنم به شکلی شما حق به جانب دانستین اجازه بدین خانم روشن چقدر موافقن برمیگردید به شما هیچ ترتیب نخواهی قتشنی وقتی که گفتم که طبیعت جنگ است که یک طرف میکشته میکشه دیگه طرف میکشه این به معنای تاییدی نیست جناب حقیار شهروند عادی طالب را نکشته، دکتر نکشته، انجینیر نکشته. پس چرا باید این سه گروه حداقل کشته شوند؟ این نظر تو است، این حرف خودت است. این شهروندان میگه. شهروندان میگه، حکومت میگه، هر کس میگه. در جنگ افغانستان طالبان در جنگ و نمرد می بگونه کشته میشه، در جنگ حکومت مردم می بگونه کشته میشه، آمریکا مردم می بگونه میکشه. این هر سه طرف مردم می بگونه میکشه، ما ردش میکنیم، مورد تایید ما نیست، مورد تایید ما چیه که هر افغان ازش نفرت داره. تشکر. اما یک جنگ است، طبیعت جنگ فرصت میتیم بیشتر خانم روشن. خوش آمدین شما هم حالا واقعا طالبان به دنبال چی هستن با این وضعیت؟ سلام ما در این شک نداریم مردم افغانستان و ما شما که طالب و حکومت فعلی هر دو از یک منبع آب میخوره یعنی پروژه امریکایی است و پروژه خارجی است اگر طالب امروز میگه ما صلح نمیکنم و به انواع مختلف قبول نداره که مسئله خدا نمیمانم یا ایر نمیمانم یا اوتو نمیکنم تا وقتی که خارجی ها بیرون نشه ایر شما یقین داشته باشیم که هرگز خارجی ها بیرون نمیشه و امی طالبا با می خارجی ها حکومت را که بخواه میسازن و می جا حاکمیت میکنن ایر تاریخ باز نشان خواد دادن که طالبا با می امریکایی ها میسازن یا نه نشان اولش همیست که وقتی که طالب قبول میکنه که ما با امریکا مذاکره میکنم با افغان خود نمیشینم با افغان ها نمیشینم ما گرچه این لوی جرگی که گرفتشتم لوی جرگی فرمایشی و نمایشی بوده هیچ چیز از دستش نمیشه این چیغ زدن هایی که امروز و پنج روز پیش غنی میکرد این هم هیچ نتیجه و فایده بر مردم افغانستان نداره و این غر زدن های طالب و کلانکاری های طالب هم هیچ نتیجه به خودش نداره جز اینکه هر دو طرف خود خلیلزاد اداره میکنه خود خلیلزاد تمویلشان میکنه و خود خلیلزاد خواستای خود یعنی خواستای امریکا را سرشان میقبولانه ما میگیم اگر طالب واقعا که به فکر مردم است به فکر آزادی از این وطن است چرا با دشمنای وطن با کسایی که آمده این وطن اشغال کرده است به خاطر خودشان شما از سال 91 تا 95 کسایی که بعد از سقوط رژیم نجیب آورد بیشترین کمک امریکا برشان کرده توسط آیسای و سیایی بعد از اینا طالب خونخوارتر از بچهای سابق خود یعنی تنظیما و جنگ سالارایی که آوردن افغانستان به ویرانه تبدیل کردن طالب آوردن طالب به مراتب خونخور بودن خود نشان دادن و نشان دادن که چقدر نوکرای خوب هستن تا مردم افغانستان وادار به ای کردن به خاطر زنده ماندن حضور خارجی ها را بپذیرن جناب اقیار میگن اینجا بحث روی شریعت است باید شریعت اینجا نهادی نشود اینجا شریعته که اینا میگه سیافه که امروز داد میزد از عدالت از
آتش بس به خاطر که خون مردم نریزن. یک وقت همون هم که آمدن ده هشت سال خون ریزی کردن، به مراتب از طالب کرده خون ریزتر بودن. با طالبه که تربیه کردن پاکستان، در مجموع اینا کسایی هستن، نوکرای پاکستان، نوکرای عربستان، نوکرای قطر که اینا را تربیه میکنن در مدارس پاکستان به تمویل همی امریکا و همی کشورهای دیگر و روان میکنه به افغانستان، به مردم، به علی مردم افغانستان. چقدر موافق هستین با آنچه که جناب حقیار اشاره کردن در تمام صحبتایشون؟ خب جناب حقیار، ما میگیم کسایی هستن که دو طرفه دو طرف دولت میخورن. اونطور که پیشتر خودشان هم گفتن، یک وقت در زمان طالب هم مقام چوکی داشتن، امروز در زمان حکومت غنی هم دارن، مشاور هستن، کار میکنن، همراه همه مردم ها به نحو حق خود میگیرن. و امروز شما طوری که قبل از چیز طالبی که برن، شما گلبدین دشمن غدار مردم افغانستان امریکا آورد، راحت و نشاندن آلی دگاشو میگه دست به زیر نام پروسی صلح میخوای برادران دیگیشان هم بیاره که مثلث ازنا خوب پوره شوه، هم دوران تنظیمی ها، هم دوران طالب و هم کسایی که قبل از جنایت کرده بودن. بنان ما میگیم که امروز همونطور که زمان گلبدین که نبود، جنگ بود، علی مردم کشتار میکرد، یک گلبدینی پیدا نمیشد به اصطلاح که از منافیش دفاع کنه. وقت که آمد از ارک شروع کردن تا ولسوالیا گلبدینیا ثبت شدن سمارق قاری. حالا شما شاهد باشید از طرف طالبان تکرار میشه؟ مطمئن از طرف عرصه تاش تکرار میشن. و همونطور حالا که طالب میاین، طالب نبود، اما شما ببینید که طالب نارسیده از ارک شروع کنین تا ولسوالیا طالب کلش سمارق باری سبز میشن. بنان اینا بر منفعت خود، منفعت مردم و مردم عامره، حق خونشان زیر پای پس میکنن. پس بحث شریعت هزاران اینجا شریعت باید نهادی نشه. اگر شریعت اینا قبول داشتن، چرا مردم قتل عام میکردن در اون وقت؟ چرا در زمان تنظیمی ها جنگ کردن، خون ریختن؟ اونجا خوب پیش از اون میگفت که حکومت دست نشانده روسیه است، اونا سقوط کردن. چرا مجددی کالنی مرده ولیکن عفو عمومی اعلان کرد؟ چرا جنایتکارا و قاتلین مردم افغانستان بخشیدن؟ چرا زمانی که طالب آمد قاتلین مردم افغانستان به دار نکشیدن؟ اگر شریعت بود باید هر کدام از اینا که خون کابلی و خون مردم افغانستان ریخته بود به دار آویزان میکرد. و مطمئن باشین امروز هم اون 3200 نفر که به اصطلاح آمده و به شمول خود سیاف میخواید دستای خون آلود خود زیر نام دبین از اینا، من مطمئنم که یک اقلیت مردم آگاهی نداشتن، سواد نداشتن، ولی که اونایی که خود روشن فکر داره، اونایی که سواد داره، اونا دیگه کسایی است که با خون مردم معامله میکنن. و ایره مطمئن باشی که اینا معامله گرایی است که بر منفعت خیش و چوکی سر به تشکر. پای خلیلزاد تا امریکا را کلش میکنن. تشکر جناب اخیار. مطمئن باشن طالبان این را که خارجی ها از افغانستان بیرون نمیشن، یک. دومی که حالا این کلانکاری ها را هم کنار بگذارن و واقعا شریعتی را که شما از اون نام میبرین با شریعتی که به عنوان رهبران سیاسی و در این زمان کسانی که حق فتوا را دارند در افغانستان، برخی از اینا از جمله آقای سیاف، فرق شریعت و تعریف شریعت از دید شما میان طالبان و آقای سیاف در چی هست؟ برمیگردیم. به ادامه بحث ما همچنان خوش آمدید آقای اخیار. حالا طالبان مطمئن باشن که خارجی ها از افغانستان بیرون نمیشن به اساس گفته خانم روشن، پس این همه تاکید بر خروج و جنگ و تاکید بر نگذاشتن سلاح به چه معناست؟ در کنار این تعریف از شریعتی که طالبان دارن و آقای سیاف داره و سایر چهره های مذهبی دارن در افغانستان چیست؟ خب ما به مشریم خانم روشن و به کسای دیگه که فکر میکنه که امریکا نمیروند، به اونا اطمینان میدم که صحیح که امریکایی نمیخواهند که بروند، اما امریکایی مجبور میشوند. چگونه مجبور؟ اونا به زور تفنگ میروند، اونا به زور تفنگ کی؟ تفنگ مردم افغانستان. مردم افغانستان خالا در نشست بودن کی؟ کسایی که
اشغال نمیپذیرن کسایی که ازدی خواهستن منظورتان کی است؟ کسایی که بزدی طالبان کسایی که بزدی امریکا می جنگن کی؟ منظورتان طالبان است؟ رهبریش را طالبان میکنه رهبری میانه طالبان میکنه تنها طالب نیست تمام مردم افغانستان یعنی امریکا به زور تفنگ طالب از افغانستان بیرون خواهد شد امریکا اگر شما شرایط کنونی را با 18 سال سابق مقایسه کنید اردوسان هیچ کس تصور نمیکرد که امریکا از افغانستان بیرون بیاد. خانم روشن میگه اینا نوکرانی بودن که پول گرفتن و بخشی از پروژه بودن. خب ما خانم روشن هر چی میگه اینا راه را باز کردن. خانم روشن هر چی میگه گپ خودش یک راه باز کن حالا میای ما به قول خانم روشن حالا بادار خود را میکشه. تو برادر تو حرف گوش کن ما بعضا برگوشت که وقتی که آدم میخی به بچوخ بیت مشخص تر اگه صحبت کنه. مشخص تر صحبت میکنم. خانم ما برگوشت که خانم روشن گپ خودش است. شما در 18 سال ببینید که چقدر تفاوت آمده در شرایط چقدر تفاوت آمده در افغانستان 160 هزار نیروی خارجی بودن امروز 14 و 15 هزار آمدن دیگه شکی کشیدن و امروز که خیلیزاد و زور تفنگ طالب بود امروز که امریکا به زانو به در آمده مشخص زور تفنگ طالب بود زور تفنگ مردم افغانستان که رهبریش تنقیب میکنه رهبری جنگ تنقیب میکنه و این شما مشروع میدانی به زد حق آزادی هر انسان حق آزادی را دارد. هر انسان حق دارد که کشور خود از حریم خود دفاع کنه و امی دفاع مردم و انسان بود که امریکایی با خروج مجبور شدن. حالا این امریکایی ها میگن شما بیاین بین هم جور بیاین ما کشورتان را رها میکنیم میریم. طالب پس چرا نمی؟ تنگ بر امریکایی میگه که شما بری ما ماربانی ما به هموطنای خود ما به مردم خود جور میایم شما هستی که مار که مار به جنگ انداختی شما هستی که یک طرف جنگ به دوش گرفتی خانم روشن میگه حال دو طرفه آمریکا حمایت میکنه از این گروه ها پس پروژه بیش نیست طالب حرف خانم روشن خود نفس قرآن نیست این نظر خودش که هیچ ثبوت نداره سند نداره اگر بگه این کدام منطقه است که کسی که ترپسه بتا اجازه اجازه که سلا کنه چرا کشید دشمنای آمریکا بود وقت دلش خواست کشید مجبور ساخت هیچ مجبوری نداره شهامتش بود غیرتش بود به زور دست خود خود اگر خود غیرت داره نگوی که ما از خاک افغانستان نمیمانیم که علی امریکا استفاده شود بگوی ها دشمن ملت ما که باشه میزنیم تو خبر نداری یا ما چون تو کجا خبیدی از دیت از دنیا خبر نداری شما هستم که خشماس قتل مردم خبر نداری خبیدی از نیا دو قیه خبر داری نیا خبر داری سرمی مساله نمی کنه سرمی گپ نمی زنن که شما براین ما این تعهد میدیم که از خاک افغانستان علیه هیچ کشوری که منافی امریکا ده او باشه ما استفاده نمیکنیم علیه ما اگه پاکستان استفاده کن ما هزار بار علیه منافی پاکستان افغانستان استفاده میکنم این حق تعقیب حق مردم افغانستان نیست که اجازه نده که از کشور بزدی کشور نه که بره بر بادار خود پای بوسی از اون بگیره بگو یا ما است بادار ما نیست ما باداری نداریم شما ازش منافی میبرید بادار تو است که بر خدمت میتونی اگه او هر کدامش میخوای بزنی بادار تو است که بر خدمت ما در این حکومت هم خوردین چاپلوس خانه در حکومت طالب هم میخوری قبل از هم خوردین بعد با سرخون مردم معامله میکنیم نه در این حکومت خوردیم در این حکومت نمیخورد در این حکومت کار نمیکردیم نمیکنی اجازه بتین این حکومت مامور حکومت مشاور کجا بدیم اگر شبم وطن ما از حق ما وطن ما از خلاص دیگه وطن ما از مردم رو بکشین مکاتب خراب کنیم اجازه بتین که صحبت کنم وطن بیچاره رو برباد کردیم جناب اختیار مشخص تعریف از شریعت اینجا حتی در بحث دینی دو تعریف وجود داره چه کسی ملامت است چه کسی سلامت شریعت یکیش شما هم تاکید کردین به شریعت شریعت یکیش در اصول هیچ کس در شریعت اختلاف نداره در فروض در از تعریفی که رهبران مذهبی افغانستان دارن و طالبان در چی است؟ مجبور بر تشریح بکنم در فروعات اختلافات از روز آمدن دین از عصر صحابت امروز در فروعات امی مذهب چارگانه امی اختلاف سنی و شیعه و هایبت و پنجپیریت و اهل سنت این چیزا هست و تاخرم خواهد باشه پس چرا یکی میای به قول مردم را میکشه به قول شهروندان دیگری میای نشست را برگزار میکنه کسایی که میگه که ما به تنقیب قرائت اختلاف قرائت دین داریم ما در نمیپرسیم که خوب به تنقیب خود که اختلاف قرائت دین داری بربندی چه داشتی پس اینها حالا پول خود را از کجا میکنن جناب اقیار ما حرف تو رو جواب بدم فرصت ما کم است فقط 1.5 دقیقه وقت ما بر می امی حرف بر میگیم کسایی که میگه که ما به تنقیب اختلاف قرائت دینی داریم ما در نمیپرسیم سی امی پول از کجا میکنن جناب اقیار سوال این است ما بر حرف تو جواب میدم
امی ما دوست سیف که استاد محترم است مجلس می برسم که با خلاف شریعت می چی محترم دوران د دوران جهاد د دوران حکومت مجاهدین اجو چرا یک دیگر کشتی او با کی که اختلاف قرار دید نیر داشتی او با سبا شما میگین شریعت را اینجا نهادی نمیکنن طالبان ربانی با کی که وقت چه اختلاف داشت که برود داری امین پول و مهمات را از کجا میکنه طالب؟ طالب با نیم اضافه از نیم کشورت به ودی سنات عشر میگیره، خراج میگیره. خانم روشن میگه نه اینجا پروژه طالبانی هست که پروژه آمریکایی است که طالبان را حمایت میکنه. گمرکات در اینجا خود حکومت میگه که هزارها میلیون دلار از مواد مخدر به پس پروژه طالبانی نیست. پروژه طالبانی است. پروژه نیست. یک مقاومت قبول میکنین این را پس یک مقاومت واقعی بزرگ امریکا اما راجع به حکومت افغانستان و کشتار مردم افغانستان یک حرف شما من تایید میکنم نه حکومت حق میتونه تنه بکی افغان یکی دیگر بکشه تشکر خانم روشن با این وضعیت راه حل چیست؟ نشست از یک طرف 23 موردش رد شد قطعنامه‌ش در کنارش ششمین دور مذاکرات از دیگر طرف به بنبست رسیده طالب چی میخواه مردم افغانستان چی میخواه آمریکا چی میخواه حکومت چی ای بوتر که خود حقیار گفت ده شک نیست که هر دو طرف قاتلین مردم افغانستان است به خاطر که سیاف هم گفته خودش که وقت آمد گفت کابل سوزنده شوه که ای کفر است خرابی کرد کل جای ویران کرد مردم اردوی افغانستان خراب کرد تانک و تیاری افغانستان خراب کرد نوکر پاکستان ساخت امروز طالب هم با مو حالت است مکاتب اگر ولسوالی ها تو یکی پی دیگه اگر میگیری اگر 90% گفته شما خاک افغانستان بده چرا میره مکاتب ویران میکنه چرا سرک ویران میکنه چرا کلینیک ویران میکنه چرا هزاران جوان مردم افغانستان بحث نوکری را که شما مطرح کردین نرد کردن طالب نوکر نیست سیاف هم میگه ما قاتل چی میگه ما رو خارجی ها بازی داد ما رو ایران و پاکستان بازی داد مگه شما سرتان مار گزیده بود که شما رو بازی با سبا طالب هم که بیای بازه میگه پس چه باید چه با این وضعیت فقط 20 ثانیه گمرکات اگر میگیره اگر مواد مخدر پس این مردم افغانستان مطمئن باشه که هرگز روی خوشبختی را با هر دو مقام هر دو گروپی که یک جا شون نخواد دیدن فقط یک گروپشان کم است که هم شریک جرم بشه ما میگیم مردم افغانستان باید خوشخیال نباشن و خودشان مثل مردم سودان و کشورهای دیگه بخیزن بگه هر دو طرف هر سه طرف قاتلین ما محاکمه شوه مردم افغانستان با سربازی که در طالب یاد دولت است شاید مشکل نداشته باشه با هم راحت زندگی لطف کردین خانم وکیل و جناب حتیار قاتلین مردم افغانستان قاتلین ما بخشش میکنه فرصت ما تمام یک نمونه دوشنبه تک دمید تنگب سرک خراب کرده ای کدام منطقی رقیب می کنه که تمام یک ماه پیش ده فرا مکتب تیوس که نودی را دو تر انفجار داد طالب انفجار استخبارات از کاگر بنا کوتا استخبارات چوری نام نوکر استخبارات باشه او نیست و نمی کنه شما چی کی میکنه با سرشان پاکستان حکمرانی میکنه شما پدر جی استخبارات بزرگ تشکر تشکر از هر دو بزرگوار ممنون از حضورتان خانم روشن جناب اقیار ممنون از حضورتان